صفحه 340 فصل 19. لیلی. پیتر دوباره منتظر است. لیلی از پنجره می‌بیند که کنار اتومبیلش منتظر ایستاده. پیتر هم او را می‌بیند و با ایما و اشاره به او می‌گوید تو به من بدهکاری. لیلی پنجره را باز می‌کند و نگاهی به خیابان می‌اندازد. آن طرف خیابان سمیر یک جعبه پرتقال بیرون در گذاشته است. پیتر، دست از سرم بردار. تو میدونی چه اتفاقی میفته. به اندازه کافی بهت دادم. فقط کاری به کارم نداشته باشه؟ پیتر ابرو بالا میدهد. لیلی، بد میبینی. همینطور همانجا میایستد. آنقدر که لیلی پریشان میشود. لو تا نیم ساعت دیگر برمیگردد خانه. لیلی مطمئن است پیتر اینقدر در آن طرف پرسه زده که متوجه این مطلب شده باشد. عاقبت پیتر سوار اتومبیلش می شود و بیان که به پشت سرش نگاهی بیاندازد به خیابان می راند. وقتی حرکت می کند گوشی تلفنش را از پنجره اتومبیل بیرون می گیرد. یک پیام. لیلی، بد می بینی. وقتی آن شب بطری را چرخ دادند بازی ساده و بی خطری به نظر می رسید. لیلی بود و 4 دختر هم مدرسه ایش که با هم تعطیلی آخر هفته را به لندن آمده بودند. از بوتس رژ لب می دزدیدند و از فروشگاه تاپ شاپ دامن خیلی کوتاه می خریدند و مجانی وارد کلوب می شدند. کم سن و سال و زبل بودند. وقتی 4 تایی با هم می رفتند دربان سینجینشان نمی کرد. آنجا بود که وقتی سرگرم خوردن نوشیدنی بودند با پیتر و دوستانش آشنا شدند. ساعت 2 صبح داخل آپارتمانی در مارلینبو بودند. لیلی اصلاً یادش نمی آمد که چطور شد سر از آنجا درآوردند. نشسته و دور هم حلقه زده بودند. سیگار می کشیدند و لب تر می کردند. هر چیزی که به او تعارف می شد قبول می کرد. آهنگی از ریانا پخش می شد. ریانا خواننده و بازیگر متولد سال 1988 سنت مایکل در باربادوس. یک مبل کیسه‌ای که بوی خوشبو کننده هوا میداد. نیکول ابله توی حمام بالا آورده بود. زمان گذشت و ساعت شد 2:30 3:17 4. بعد دیگر حساب از دستش خارج شد. یکی پیشنهاد بازی حقیقت یا شهامت را داد. حقیقت یا شهامت نوعی بازی گروهی رایج بین نوجوانان. در این بازی که به کمک یک بطری انجام می شود افراد حلقه‌وار دور هم می نشینند. وقتی بطری را چرخاندند بطری چرخید و به زیر سیگاری خورد. خاکستر و ته سیگار روی موکت ریختند. دختری که سر بطری به طرفش ایستاد باید واقعیتی را می گفت. او هم تعریف کرده بود سال گذشته توی تعطیلات وقتی کنار مادر بزرگش روی تخت 2 نفرش خوابیده بود به دوست پسرش زنگ زده و از پشت تلفن با هم رابطه برقرار کرده بودند. بچه‌ها همه وانمود کرده بودند بدشان آمده و به ظاهر اظهار نفرت کرده بودند ولی لیلی فقط خندیده بود. یکی گفت توی یه چنین موقعیتی؟ تمام مدت نگاه پیتر به لیلی بود. لیلی اولش خوشش آمده بود. پیتر خیلی از بقیه پسرها خوش‌تیپ‌تر بود. حتی میشد گفت یک مرد واقعی است. وقتی نگاهشان به هم میافتاد لیلی چشمانش را برمیگرداند و صاف توی چشمش نگاه میکرد. نمیخواست مثل سایر دخترها باشد. بطری را بچرخان. وقتی سر بطری به طرف لیلی ایستاد پیتر شانه بالا انداخت و گفته بود شهامت، همیشه شهامت. میما گفت لیلی هیچ وقت به چیزی نه نمیگوید. حالا لیلی با خودش فکر میکرد وقتی میما این حرف را زد به پیتر نگاه کرده بود. آیا میما از این نگاه منظوری داشت؟ باشه، معنیش را که میدانی. جدی؟ نمیتونی این کار را بکنی. پیپا هر وقت به هیجان میآمد اینجوری دستش را روی صورتش میگذاشت. پس حقیقت. نوچ، من از حقیقت متنفرم. خب که چی؟ لیلی میدانست این پسرها
جوان و تازه کار هستند. از جایش بلند شد و با خونسردی گفت کجا؟ اینجا؟ وای خدای من لیلی! یکی از پسرها گفت بطری را بچرخان. لیلی اصلاً احساس نگرانی نکرده بود. کمی گیج و منگ بود. می توانست بدون ذره احساس ناراحتی همانجا بایستد و بقیه دخترها مثل خلها برایش کف بزنند و جیغ بکشند. اینها چنین آدمهای متظاهری هستند. همان دخترهایی هستند که در زمین بازی هاکی خوش می درخشند و می توانند درباره سیاست، حقوق و زیست شناسی دریایی که می خواهند در آن رشته تحصیل کنند حرف بزنند. ولی در حضور پسرها احمق و خوشخنده می شوند. موهایشان را تکان می دهند و رژ لب می زنند. انگار می خواهند تمام قسمت‌های جذاب بدنشان را به نمایش بگذارند. پیتر! وای خدای من، پیت تویی؟ پسرها هم خودشان نبودند. همه سودزنان و هوراکشان تلاش می کردند ناکامیشان را پنهان کنند. شاید هم چون خلاص شده بودند. پیتر بلند شد. چشمان باریک گربه مانندش به نگاه لیلی افتاد. لهجه‌اش که با بقیه فرق می کرد می گفت لاتر از بقیه است. همینجا؟ لیلی شانه بالا انداخت و گفت برام مهم نیست. پیتر به اتاق بغلی اشاره کرد و گفت توی اون اتاق. لیلی با احتیاط از روی پاهای بقیه دخترها عبور کرد و به طرف اتاق رفت. یکی از دخترها مچ پای لیلی رو گرفت و گفت نکن. ولی لیلی پایش را از چنگ دختر بیرون کشید و به راهش ادامه داد. کمی تلو تلو می‌خورد و نگاه سنگین دخترها را هم روی خودش حس می‌کرد. شهامت، همیشه شهامت. پیتر در اتاق را پشت سرش بست. لیلی به اطرافش نگاهی انداخت. تخت خواب به هم ریخته بود. لحافش با نقش و نگاری مزخرف از 5 متری هم پیدا بود. 100 سال از شسته نشده است. فضای اتاق با آن حال و هوای کهنه بیروحش تیره و تار بود. در گوشه اتاق رختچرک‌ها روی هم تلمبار بودند. یک زیر سیگاری پر هم کنار تخت بود. اتاق در سکوت فرو رفته بود و از بیرون هم صدای حرف نمی آمد. لیلی چانه‌اش را بالا داد و موها را از صورتش عقب زد و گفت واقعاً؟ پسر لبخند زد. لبخندی بیروح که در آن تمسخر وجود داشت. من میدونستم جا میزنی. کی گفته جا زدم؟ ولی واقعاً راضی نبود. دلش نمیخواست اتفاق بیفتد. حالا دیگر این پسر برایش دلنشین نبود. فقط برق سرد و نامهربان چشمانش را میدید و حالت ناخوشایند لبهایش. همینطور ایستادند و به هم زل زدند. اگه دوست نداری اشکالی نداره. میریم بیرون و میگوییم تو ترسیدی. من کی مخالفت کردم؟ پس حرف حسابت چیه؟ فکرش کار نمی کرد. صدای وزوز خفیفی در پس سرش می شنید. کاش اصلا اینجا نیامده بود. پیتر خمیازه ساختگی کشید و گفت لیلی حوصله‌ام رو سر بردی. کسی با حالتی سراسیمه به در زد. بعد صدای جیمای ما اومد. لیلی مجبور نیستی، بیا بیرون، الان میخوایم برگردیم. پیتر با لحن تمسخرآمیزی ادای دختر را درآورد. لیلی مجبور نیستی. لیلی با خودش سبک و سنگین کرد. اگر پیش میرفت بدترین اتفاقی که میتوانست بیفتد چه بود؟ 2 دقیقه خیلی بد، 2 دقیقه بیرون از زندگی، ولی بزدل نیست. به او نشان میدهد، به همه نشان میدهد. یک بطری نوشیدنی شلوول دست پیتر بود. لیلی جلو رفت و بطری را از دستش گرفت. 2 بار قلوب قلوب سر کشید. نگاهش به پیتر ثابت مانده بود. بعد بطری را برگرداند. عکس. وگرنه از کجا معلوم؟ صدای سوت و هورای پسرها را در گوشش که تاپ تاپ صدا می کرد می شنید. دیر بود. حالا دیگر دیر شده بود. خیلی دیر. وقتی سرش را بالا گرفت، تیک دوربین گوشی تلفن در فضا پیچید. 1 جفت گوشواره. 500 پوند پول. 100 پوند پول. هفته‌ها بعد همچنان داشت اخاذی می‌کرد. برای لیلی پیام می‌فرستاد. اگر عکس را در شبکه‌های اجتماعی پخش کنم چه اتفاقی می‌افتد؟ وقتی لیلی عکس را می‌بیند می‌خواهد گریه کند. بارها و بارها پیتر عکس را برای لیلی فرستاد.
صورت لیلی، چشمان قرمز و خون گرفته‌اش که ریمل دوران پخش شده بود و دهانش. وقتی لو می آید خانه، لیلی مجبور می شود سریع گوشی را زیر کوسن کاناپه پنهان کند. رادیواکتیو است، یک چیز سمی که لیلی چاره‌ای جز پنهان کردنش ندارد. نمیدانم اطرافیانت با دیدن عکس چه خواهند گفت. بقیه دخترها بعدش حرفی راجع به این موضوع نزدند. همه می‌دانستند که لیلی چه کرده است. چون همین که به جمع برگشتند، پیتر عکس را به همه نشان داد. لیلی مجبور بود وانمود کند اهمیتی نمی‌دهد. دخترها به عکس نگاه کردند، بعد هم به لیلی. لیلی می‌دانست همین که نگاهشان به هم بیفتد، معلوم می‌شود تمام ماجراهایی که از مسائل خودشان و دوست پسرهای خیالیشان تعریف کرده بودند چیزی جز افسانه نبود. اینها همه حقه‌بازی بودند، عین سگ دروغ می‌گفتند. هیچ کس فکر نکرد لیلی شجاع است. هیچ کس او را برای ترسو نبودنش تحسین نکرد، فقط لیلی بود. حتی فکرش هم به او دلاشوبه می‌داد. آن شب بارها و بارها قلب نوشیده و به آنها گفته بود بروند گم شوند. توی مکدونالدز خیابان تاتم کورت منتظرتم. حالا مادرش قفل در خانهشان را عوض کرده بود. دیگر نمیتوانست از کیف مادرش پول بردارد. حساب بانکیش را هم مسدود کرده بودند. من دیگه چیزی ندارم، بچه پولدار. خر گیر آوردی؟ فکر کردی احمقم؟ مادرش این گوشواره ها را دوست نداشت و لیلی برای همین امیدوار بود اصلا متوجه دزدیده شدنش نشود. وقتی فرانسیس اناقا این گوشواره را به مادرش داده بود، مادرش تظاهر به خوشحالی کرد، ولی بعدش زیر لب گفت واقعا سردر نمی آورد. چطور برایش برلیان شکل قلب خریده که همه می دانند چیز پیش پا افتاده است. گوشواره آویز بیشتر به او می آید. پیتر جوری به گوشواره ها نگاه کرده بود که انگار لیلی پول خرد دستش داده بود. بعد هم توی جیبش انداخته بود. ساندویچ بیگ مک خورده بود و گوشه دهانش سوسی بود. لیلی هر بار او را میدید چندشش میشد. دوست داری بیای و رفیقامو ببینی؟ نه. نوشیدنی میخوای؟ لیلی به نشانه مخالفت سرش را تکان داد. آخرین چیزیست که بهت میدم. این گوشواره چند هزار پوند قیمتشه. پیتر چهره در هم کشید و گفته بود دفعه بعد باید برام پول نقد بیاری، اسکناس. لیلی خونتون را بلدم، میدونم پول داری. لیلی حس میکرد دیگه هرگز نمیتونه از شرش خلاص بشه. وقت و بی وقت به لیلی پیام میفرستاد، از خواب بیدارش میکرد و نمیگذاشت بخوابد. عکس را نشانش میداد بارها و بارها. بعد از آن دیگر مدرسه نرفت، با غریبه‌ها مست کرد و بیش از آنچه مایل بود تا دیر وقت در کلوب‌های شبانه ولگشت. با هر چیزی خودش را سرگرم می‌کرد تا با افکارش تنها نباشد و دنگ نفرت انگیز گوشی تلفنش را نشنود. در خانه‌ای پناه گرفت که پیتر نتواند پیدایش کند، ولی پیدا کرد. اتومبیلش را ساعتها بیرون آپارتمان لو پارک می‌کرد و پیام خاموش می‌فرستاد. لیلی حتی بارها با خودش فکر کرد موضوع را به لو بگوید، ولی چه کاری از دست لو برمی آمد؟ گاهی میدید خود لو هم دچار مشکلاتی است. در نتیجه دهان لیلی باز میشد، ولی چیزی از آن بیرون نمی آمد. بعد لو شروع میکرد به وراجی و میگفت که بهتر است مادر بزرگش را ببیند، یا میپرسید چیزی خورده است. لیلی هم میفهمید که لو حالا خودش است. گاهی لیلی بیدار دراز میکشید و با خودش فکر میکرد اگر پدرش زنده بود اوضاع چگونه میتوانست باشد. در ذهن مجسمش میکرد. احتمالاً میرفت و یقه پیتر را میگرفت و به او میگفت دست از سر دختر کوچکش بردارد. لیلی را بغل میکرد و میگفت هیچ مشکلی وجود ندارد. همه چیز رو به راه است و او در امنیت است. شاید هم این کار را نمیکرد. او خودش از 4 دست و پا فلج بود و به شدت ناراحت. آنقدر که دوست نداشت زنده بماند. احتمالاً فقط ابراز انزجار میکرد. نمیتوانست پدرش را سرزنش کند. اگر لیلی خودش بود احیانا همین کار را میکرد. آخرین بار که دیگر چیزی نداشت به پیتر بدهد توی پیاده رو سرش داد کشیده بود. او را دختر هرجایی و هرزه خوانده بود.
وقتی توی خیابان سرش داد کشید و گفت که دروغ میگوید، لیلی به گریه افتاده بود. لو منو از خونش بیرون کرده. مادرم راهم نمیده. هیچی ندارم که بهت بدم. مردمی که شتابان از کنارشان میگذشتن نگاهشان میکردن، ولی کسی نایستاد. کسی چیزی نگفت. غیرعادی نبود که شب شنبه در محله سوهای لندن پسر جوانی سر یک دختر مست فریاد بکشد. پیتر فحش داد و روی پاشنه پا چرخید، جوری که انگار میخواست برود، ولی لیلی میدانست که نخواهد رفت. بعد یک اتومبیل بزرگ سیاه وسط خیابان ایستاد و دنده عقب آمد. چراغ‌های سفید اتومبیل می‌درخشیدند. شیشه برقی پایین رفت. لیلی، تویی؟ لحظاتی طول کشید تا لیلی او را به جا آورد. آقای گارساید بود. لیلی او را از محل کار ناپدریش می‌شناخت. رئیس پدرش بود. شریکش. نمی‌دانست. مرد به لیلی نگاه کرد، بعد به پیتر. خوبی؟ لیلی نگاهی به پیتر انداخت. بعد با تکان سر تصدیق کرد. مرد حرفش را باور نکرد. بهتر بود لیلی مشکلش را به او میگفت. آقای گارساید اتومبیلش را کنار خیابان پارک کرد، جلوی اتومبیل پیتر. کت و شلوار مشکی تنش بود. آهسته به طرف لیلی قدم برداشت. اقتدار از سر و رویش میبارید. گویی چیزی قادر نبود او را بترساند. لیلی به خاطر آورد که یک بار مادرش داشت میگفت آقای گارساید هلیکوپتر دارد. لیلی، میخوای برسونمت خونه؟ پیتر به لیلی نگاه کرد. دستش را کمی بالا گرفت. گوشی تلفن دستش بود و لیلی پیامش را دریافت کرد. لیلی دهانش را باز کرد و همه چیز را ریخت روی دایره. عکس بدی از من توی گوشی تلفنش داره. منو تهدید میکنه که عکسم را پخش میکنه. حالا هم ازم پول میخواد. من هم دیگه پولی ندارم بهش بدم. هرچی داشتم بهش دادم. دیگه چیزی ندارم. لطفاً کمک کنید. چشمان پیتر از تعجب گرد شد. انتظارش را نداشت، ولی برای لیلی دیگر مهم نبود که چه پیش می آید. فقط خسته بود و به شدت درمانده. دیگر نمی توانست خودش به تنهایی بارش را به دوش بکشد. آقای گارساید لحظه‌ای پیتر را برانداز کرد. پیتر شانه بالا داد و شق و رق ایستاد. ظاهراً داشت با خودش فکر می‌کرد شاید بهتر باشد سوار اتومبیلش شود و فلنگ را ببندد. آقای گارساید گفت راست میگه؟ چه اشکالی داره آدم عکس دخترها رو توی گوشیش داشته باشه؟ جرم که نیست. پیتر پوزخندی زد. اعتماد به نفس کاذب. فقط می‌خواست خودش رو از تک و تا نیندازد و بگوید نترسیده است. خودم به خوبی مطلع هستم، اما اگر با این عکس‌ها اخاذی شود جرم است. صدای آقای گارساید آرام و بم بود. انگار از نظرش هیچ کار خاصی نبود که وسط خیابان بایستی و درباره عکس‌های مبتذل کسی جر و بحث کنی. آقای گارساید دستش را توی جیبش کرد. چقدر میگیری گورتو گم کنی؟ بله؟ تلفنت. چقدر بابتش میخوای؟ نفس در سینه لیلی حبس شده بود. نگاهش از یکی به دیگری چرخید. پیتر با ناباوری به آقای گارساید زل زده بود. من دارم بهت پیشنهاد میکنم گوشیت رو بدی و بابتش پول بگیری، به شرط اینکه نسخه دیگری از عکس نداشته باشی. من گوشیمو نمیفروشم. خب پس مرد جوان، باید بهت بگویم که مجبور میشم به پلیس زنگ بزنم و از طریق اتومبیلت به هویتت پی ببریم. من هم دوست و آشنای زیادی توی اداره پلیس دارم. آدمهای کله گنده. بعد لبخند زد، لبخندی که در اصل پوزخند بود. در آن طرف خیابان عده‌ای خنده‌کنان از رستورانی ریختند بیرون. پیتر به لیلی نگاه کرد، بعد هم نگاهش را به آقای گارساید برگرداند. چانه‌اش را بالا داد و گفت 5000 پوند. آقای گارساید لبخند زد و سر تکان داد. نه. دست توی جیبش کرد و کیف پولش را درآورد. دسته اسکناس شمرد. فکر کنم همین کافی باشد. برای کارت پاداش حسابی داری میگیری. حالا هم لطفاً گوشیت را بده. پیتر انگار هیپنوتیزم شده بود. لحظه‌ای تردید به خرج داد. بعد گوشی را به آقای گارساید داد. آقای گارساید هم گوشی را کنترل کرد تا مطمئن شود سیم کارت داخلش هست. بعد گوشی را توی جیبش گذاشت. در اتومبیل را برای لیلی باز کرد. لیلی، فکر کنم حالا میشه رفت. لیلی مثل بچه‌های سر به راه و حرف شنو سوار شد.
وقتی در را پشت سرش بست، صدای آرام و یک نواخت بسته شدنش را هم شنید. بعد راه افتادند و در خیابان باریک به آرامی حرکت کردند. پیتر را که مات و مبهوت مانده بود به حال خود گذاشتند. لیلی او را از آینه بغل می‌دید. ظاهراً هنوز قضیه را هضم نکرده بود و باورش نشده بود که چه اتفاقی افتاده است. آقای گارساید بدون آنکه به لیلی نگاه کند گفت خوبی؟ تموم شد؟ همین؟ آقای گارساید یکوری نگاهش کرد، بعد به جلو چشم دوخت. آره فکر کنم. باورش برای لیلی سخت بود. باورش نمیشد مشکلی که هفته‌ها او را بیچاره کرده بود به این راحتی برطرف شود. لیلی که ناگهان احساس اضطراب کرد به طرف آقای گارساید برگشت. لطفاً چیزی به مادرم و فرانسیس نگید. آقای گارساید کمی اخم کرد، داشت با خودش فکر میکرد. بعد گفت باشه، اگه تو اینجور ترجیح میدی. لیلی نفس بلند و بی صدایی کشید. بعد آرام گفت ممنونم. آقای گارساید به زانوی لیلی زد و گفت ای بچه شیطون، حواستو باید جمع کنی و خیلی به آدم‌ها اعتماد نکنی. وقتی لیلی به او گفت که جایی برای رفتن ندارد، آقای گارساید به روی خودش نیاورد که تعجب کرده است. او را به هتلی در بیزواتر برد و آهسته با متصدی هتل حرف زد. بعد هم کلید اتاقی را به لیلی داد. وقتی آقای گارساید پیشنهاد نکرد که او را با خود به خانه‌اش ببرد، لیلی نفس راحتی کشیده بود. حوصله نداشت برای کسی توضیح بدهد. آقای گارساید کیف پولش را توی جیب گذاشت و گفت فردا صبح که حالت بهتر شد میام دنبالت. لیلی با قدم‌های سنگین به اتاق شماره 311 رفته بود. همانطور با بالش روی تخت افتاده و 14 ساعت کامل خوابیده بود. آقای گارساید زنگ زد تا بگوید میآید که صبحانه را با هم بخورند. لیلی دوش گرفت، لباسی از توی کوله پشتیش درآورد و به این امید که شاید کمی مرتب‌تر به نظر بیاید آن را اتو کرد. اتو کشی بلد نبود. توی خانه آنها معمولاً لنا اینجور کارها را انجام میداد. وقتی لیلی آمد طبقه پایین و قدم به داخل رستوران گذاشت، آقای گارساید را دید که آنجا نشسته و روزنامه می‌خواند. فنجان نیمه پر قهوه هم مقابلش روی میز بود. پیرتر از آن بود که لیلی به خاطر می آورد. سرش کمی تاز شده بود. پوست گردنش چین افتاده بود. آخرین بار لیلی او را در یکی از مهمانی‌های بانک دیده بود. فرانسیس حسابی مست کرده بود و مادر لیلی وقتی کسی متوجه نبود با خشم به او گفت که ساکت باشد. آقای گارساید که متوجه شده بود به لیلی نگاه کرده و ابروهایش را بالا داده بود. انگار می‌خواست بگوید پدر و مادرت را می‌بینی؟ لیلی روی صندلی مقابل او نشست. آقای گارساید هم روزنامه را پایین آورد. امروز چطوری؟ لیلی شرمنده و مضطرب بود. انگار شب گذشته نمایش بازی کرده و سر هیچ و پوچ جنجال راه انداخته بود. بهترم، ممنونم از شما. خوب خوابیدی؟ خیلی خوب، ممنونم از شما. آقای گارساید لحظاتی با دقت از بالای عینک به او نگاه کرد. خیلی خشک و رسمی هستی. لیلی لبخند زد. نمیدونست باید چه رفتاری از خودش نشون بده. به اندازه کافی عجیب و غریب بود که اونجا در کنار یکی از همکاران ناپدریش بنشیند. گارسون برایش قهوه آورد و لیلی شروع به خوردن کرد. نگاهی به بوفه صبحانه انداخت. نمیدانست آیا پولش را خودش باید بدهد یا نه. آقای گارساید که متوجه شده بود لیلی معذب است گفت چیزی بخور، نگران نباش، پولش را دادم. دوباره با روزنامه‌اش سرگرم شد. لیلی کنجکاو بود بداند آیا ماجرا را به پدر و مادر او خواهد گفت. دوست داشت بداند گوشی پیتر را چه کرده است. دلش می‌خواست وقتی می‌آمد اتومبیل بزرگ مشکیش را کنار دیواره رود تمز آهسته کرده و شیشه را پایین داده و آن را به داخل آبهای خروشان رود پرت کرده باشد. به هیچ وجه دوست نداشت یک بار دیگر چشمش به آن عکس کذایی بیفتد. بلند شد و برای خودش از روی بوفه صبحانه کروسان و مقداری میوه برداشت. شکمش از گرسنگی به غار و غور افتاده بود. خسته بود. کروسان نوعی نان صبحانه هلالی شکل. مشغول خوردن شد. آقای گارساید هم روزنامه می‌خواند. دلش می‌خواست بداند از نگاه دیگران چگونه به نظر می‌آیند. شاید پدر و دختر به نظر می‌رسیدند. نمی‌دانست آقای گارساید خودش صاحب فرزند بود یا نه. الان نباید سر کار باشید؟ مرد لبخند زد. وقتی هم گارسون قهوه تعارف کرد پذیرفت. خبر دادم که کار مهمی دارم.
روزنامه را تمیز و مرتب تا کرد و کنار گذاشت. لیلی سر جایش با حالتی معذب جابجا شد. باید برای خودم کاری پیدا کنم. کار؟ به پشت صندلی تکیه داد و اضافه کرد خب چه نوع کاری؟ نمیدونم. امتحانم رو تقریبا بد دادم. پدر و مادرت چه فکر میکنن؟ من نمیدونم. در حال حاضر از دستم کفری هستند. مدتی است که پیش دوستانم زندگی میکنم. نمیتونی برگردی همونجا؟ فعلا نه. دوستم هم ازم ناراحته. وای لیلی. مرد این را گفت و آه بلندی کشید و به بیرون پنجره نگاه کرد. دقیقه‌ای با خودش فکر کرد. بعد به ساعت گرانبهایش نگاهی انداخت. دوباره 1 دقیقه به فکر فرو رفت. بعد به محل کارش زنگ زد و اطلاع داد که کارش طول می‌کشد. لیلی منتظر نشسته بود تا ببیند سرانجام چه می‌گوید. صبحانت رو خوردی؟ مرد روزنامه را توی کیف دستیش گذاشت و بلند شد. بیا برویم ببینیم چه کار می‌توانیم بکنیم. لیلی فکر نمی‌کرد آقای گارسایت همراهش به اتاق بیاید. برای همین از به هم ریختگی اتاق خجالت کشید. حوله خیس روی زمین افتاده و تلویزیون را روشن گذاشته بود. حمام از همه جا به هم ریخته تر بود. تونتون وسایلش رو توی کوله پشتی گذاشت. آقای گارسایت که وانمود می‌کرد به چیزی توجه ندارد به بیرون پنجره چشم دوخت. بعد وقتی لیلی روی صندلی نشست صورتش را برگرداند. حالتش جوری بود که انگار تازه اتاق را دیده. گفت هتل بدی نیست. هر وقت توان رانندگی تا وینچستر را ندارم شبها را توی این هتل میمانم. خانه‌تان آنجاست؟ آره زنم اونجا زندگی میکنه. بچه‌هام هم که بزرگ شدن. کیفش را روی زمین گذاشت و لبه تخت نشست. لیلی بلند شد و محض احتیاط دفترچه یادداشت اهدایی هتل را از روی پاتختی برداشت. شاید مجبور میشد یادداشت بردارد. در همان لحظه تلفنش به صدا درآمد. نگاه کرد. لیلی به من زنگ بزن. لو بوس. گوشی را توی کوله پشتی گذاشت و نشست. دفترچه یادداشت هم روی زانویش بود. خب شما چی فکر میکنید؟ لیلی تو الان در موقعیت دشواری قرار داری. راستش را بخوای برای کار پیدا کردن کمی جوانی. نمیدانم کسی حاضر میشود بهت کاری بدهد یا نه. من خیلی کارها بلدم. خیلی خوب کار میکنم. باغبانی خوب بلدم. باغبانی؟ خب شاید بتوانی کاری در این زمینه پیدا کنی. اما اینکه چقدر ازش در بیاری که بتونی خودت رو اداره کنی موضوع دیگه ایه. هیچ سابقه کار داری؟ معرفی نامه؟ کار تابستانی کردی تا حالا؟ نه، پدر و مادرم همیشه به هم پول دادن. آقای گارسایت با دست به زانویش زد. آها، تو با پدرت مشکل داری نه؟ فرانسیس پدر واقعی هم نیست. بله خبر دارم. میدانم چند هفته پیش خانه‌تان را ترک کردی. اوضاع ظاهراً قمر در عقرب است. لابد احساس کردی خیلی تنهایی. لیلی میدید بغض راه گلویش را بسته است. لحظه‌ای فکر کرد الان آقای گارسایت با او دستمال کاغذی میدهد. اما آقای گارسایت دست در جیب کتش کرد و یک تلفن همراه درآورد. تلفن پیتر. بعد با انگشت به گوشی زد. 1 بار، 2 بار، بعد تصویر او ظاهر شد. نفس در سینه لیلی بند آمده بود. با انگشت به تصویر زد. آن را بزرگتر کرد. گونه‌های لیلی سرخ شده بود. آقای گارسایت به عکس چشم دوخت. به نظر لیلی 100 سال طول کشید. واقعاً که دختر بدی بودی، نبودی؟ دست لیلی رو تختی هتل مشت شد. سرش را بالا گرفت و به آقای گارسایت زل زد. گونه‌هایش به شدت می‌سوختند. چشمان آقای گارسایت همینطور روی عکس ثابت بودند. عاقبت سرش را بالا گرفت و به لیلی نگاه کرد. نگاهش ملایم و آهنگ صدایش نرم بود. فکر می‌کنم اول از همه باید روشن کنیم تو چطوری می‌خوای پول تلفن همراه و هزینه هتل رو بهم پس بدی. ولی شما نگفتید که دست بردار لیلی. تو که آدم دانایی هستی. حتما می‌دونی هیچ چیز مفت به دست نمیاد. دوباره به عکس نگاه کرد. از قرار معلوم از این کارا خوب بلدی. حتما قبلش هم کرده بودی. هر آنچه لیلی به عنوان صبحانه خورده بود از گلویش بالا آمد. من میتونم کمک زیادی بهت بکنم. جایی برای اقامت بهت بدم تا وقتی بتوانی روی پای خودت بایستی. کمکت کنم تا توی کارت موفق شوی. برای جبرانش هم لازم نیست کار زیادی بکنی. جبران میدونی یعنی چی؟
لیلی سریع از جایش بلند شد و کوله پشتیش را برداشت. مرد به طرزی ناگهانی دستش را جلو برد و بازوی لیلی را محکم گرفت. با دست آزادش هم گوشی تلفن همراه را آهسته به جیبش برگرداند. لیلی، بهتر است صبور باشیم. نمیخوایی که مجبور شوم این عکس کوچولو را نشان پدر و مادرت بدهم، درست است؟ خدا میداند اگر این عکس را ببینند چی در موردت فکر میکنند. زبان لیلی بند آمد. آقای گارسای دستش را رو تختی کشید. من حسابی در موردش فکر میکنم تا ببینم بعدش باید چی کار کنی. حالا چرا ما؟ لیلی با یک حرکت تند و ناگهانی دستش را از دست او بیرون کشید. بعد سریع در اتاق را باز کرد و به راهرو دوید. پاهایش تند تند بالا و پایین میرفتند. راهروی هتل را با سرعت زیاد طی کرد. کوله پشتی هم پشتش تاب میخورد. لندن مملو از جنب و جوش شبانه بود. لیلی با پای پیاده در حرکت بود. اتومبیل‌ها در امتداد خیابان‌های اصلی شهر با بی‌صبری اتوبوس‌های شبرو را به اطراف هل می‌دادند و خود جلو می‌افتادند. تاکسی‌ها راه خود را باز می‌کردند. مردهای کت و شلواری به خانه برمیگشتند یا در ساختمان‌های بلند محل کارشان داخل اتاقک‌هایی که چراغش روشن شده بود بی‌اعتنا به نظافتچی‌هایی که بی‌صدا در اطرافشان سرگرم کار بودند نشسته بودند. لیلی سرش را پایین انداخته بود و همینطور راه می‌رفت. کوله پشتی هم از شانه‌اش آویزان بود. وقتی در یک همبرگر فروشی که تا دیر وقت باز بود نشست و غذا خورد، کلاه بلوزش را روی سرش کشید و روزنامه‌ای برداشت و وانمود کرد مشغول مطالعه است. در غیر این صورت همیشه سر و کله یکی پیدا می‌شد و می‌آمد سر میز آدم می‌نشست و تلاش می‌کرد سر صحبت را باز کند. صحنه‌های صبح آن روز را تمام مدت در ذهنش مرور می‌کرد. چه کرده بود؟ چه رفتاری از خودش نشان داده بود که آقای گارسای چنین برداشتی از او کرده است؟ چه چیزی در او وجود داشت که هر کسی او را می‌دید خیال بد در موردش می‌کرد؟ کلماتی که آقای گارساید به کار برده بود به قدری بد بودند که دلش می‌خواست گریه کند. سرش را در کلاه فرو برده بود. از این مرد بدش می‌آمد، از خودش بدش می‌آمد. با کارت دانش آموزی سوار مترو شد و آنقدر همانجا نشست تا سرانجام مستها سوار شدند و جو مترو پرتنش و پرهیاهو شد. بعد با خودش فکر کرد از قطار زیرزمینی پیاده شود و برگردد روی زمین. آنجا امنیت بیشتری دارد. پای پیاده شروع کرد به راه رفتن. از کنار نورهای نئون و پرتلالو پیکادلی گذشت. خیابان سربالود و غبار گرفته مارلیبون را تا ته رفت. از مقابل کافه‌های پرجوش و خروش کمدن که تا دیر وقت باز بودند عبور کرد. قدم‌هایش را بلند برمی‌داشت و وانمود می‌کرد مقصدی برای رفتن دارد. فقط وقتی پاهایش از پیاده روی‌های سخت و ناهموار درد می‌گرفتند قدم‌هایش را آهسته می‌کرد. وقتی دیگر از توان افتاد کمک خواست. موفق شد شب را در منزل دوستش نینا بگذراند، ولی نینا او را مورد سیمجین قرار داد. وقتی لیلی توی وان دراز کشیده و موهایش را خیس کرده بود تا کثافت را از خود بشوید، پچ او و والدینش را شنیده بود. برای همین خودش را تنها ترین فرد روی زمین میدید. بعد از خوردن صبحانه آنجا را ترک کرد. با اینکه مادر نینا با چشمانی که اضطراب مادرانه در آن موج میزد به او زل زده و گفته بود که خوشحال میشوند یک شب دیگر هم پیش آنها بماند. 2 شب را روی کاناپه دختری که در کلوب با او آشنا شده بود گذراند. ولی در آن آپارتمان 3 مرد دیگر هم زندگی می‌کردند. برای همین چندان احساس آرامش نمی‌کرد و خوابش نمی‌برد. مجبور شده بود تا صبح با لباس کامل روی کاناپه بنشیند و زانوهایش را بغل کند و تلویزیون تماشا کند. صدای آن را هم تا آخر ببندد. یک شب را در مهمانسرای سپاه رستگاری گذراند. سپاه رستگاری یک سازمان خیریه مذهبی تأسیس 1865. از سر و صدای دعوای 2 دختر در اتاقک بغل خوابش نبرده بود. کوله پشتیش را هم روی سینه به خودش چسبانده بود. به او گفتند که میتواند دوش بگیرد، ولی لیلی دوست نداشت وقتی میرود زیر دوش کوله پشتیش را داخل کمد بگذارد. سوپ مجانی را خورد و راه افتاد. بیشتر وقتش را با پیاده روی گذرانده بود. تهمانده پولش را صرف خرید قهوه ارزان قیمت کرد. از مکدونالدز هم ساندویچ تخم مرغی که مخصوص صبحانه بود خرید.
لحظه به لحظه بر خستگیش افزوده میشد. بدجور گرسنه بود. مغزش دیگر کار نمیکرد. وقتی مردها دم در ورودی ساختمانها حرفهای ناخوشایندی به او میزدند یا وقتی کارکنان کافه به او گفتند دختر خانم با یک فنجان چای ساعتها اینجا نشستی، حالا دیگر وقت رفتن است، قادر نبود واکنش سریع نشان بدهد. در تمام مدت هم با خودش فکر میکرد الان پدر و مادرش چه فکر میکنند. آقای گارساید وقتی عکس را به آنها نشان میدهد به آنها چه میگوید؟ صورت بهت‌زده مادرش را پیش خودش مجسم میکرد و فرانسیس که آرام سرش را تکان میداد. انگار این لیلی جدید چیز تعجب برانگیزی برایش نیست. واقعا از خودش حماقت نشان داده بود. باید گوشی را می‌دزدید. باید تلفن را با پا لگد می‌کرد. باید او را زیر لگدش له می‌کرد. اصلاً از اول نباید به آن خراب شده می‌رفت و اینجور خریت می‌کرد و زندگیش را به گند می‌کشید. بیشتر اوقات دلش می‌خواست بزند زیر گریه و کلاه بلوزش را روی سر جلوتر و جلوتر بیاورد و صورتش را بپوشاند.